سلام خاتون مهرابم. همین روزا بهت خبر میدن، میگم فلانی رو یادته، همونی که بهش میگفتی به دردم نمیخوری. رفت کجاشو نپرس، همین روزا بهت خبر میدم، اگه خواستی ببینیش میتونی فقط به عکساش نگاه کنی، حسرت اشتباهاتو بخوری، چون دیگه نیست همونی که یه روزی همه ی آرزوش بودی و فردای نزدیک تمام آرزوتو برای همیشه خدا نگهدار. خاتون دیوونه این شهر با افتخار خاتون. کمرم و بد خورد کردی، اینم میگذره، ولی یه چیزو یادت نره، یکی اون بالاست به اسم خدا، اون بین من و تو قضاوت میکنه. درسته کسی رو نداشتم، ولی اون تاوانه من از توی لعنتی میگیره. چرا همیشه وقتی یکی رو دوست داری تنهات میذاره و میره؟ چرا اصلا تو اوج جوونی باید قلبم بگیره؟ چرا باید هر چیزی رو که میخواد فقط حسرت بخورم؟ چرا وقتی شبا همه خوابم من باید خون گریه کنم؟ چرا هر چیزی که آرزو داشتم سهم یکی دیگه شد رفت؟ چرا باید همیشه دلم پر باشه از بغض و از حق؟ چرا این همه آدم تو دنیا ولی من هیچکیو ندارم؟ چرا باید تا یکی حرف میزنه باهم بگم ببخشید من یکم اعصاب ندارم؟ صدای شکستن تو خونه همه داد و بیداد، مادرم با عشق چشماش به هم امید میداد. شکایت از خونه ما، شکایت از همسایه ها، شکایت از شکستن و شکایت از عربده ها. خیلی وقت آبروی این خونمون به تارمون برگه، خونه یه پسر داره که اصلا نمیخنده، نه بعضی وقتا انقدر بد رد میده که باش گریه میکنه با سرم دستاشو میبنده. رفتن تو یعنی بارون تو گریه، رفتن تو یعنی رگای من هدیه، رفتن تو یعنی تا صبح بیدارم، رفتن تو یعنی هنوز خیلی دوست دارم. دنیا غریبی را برده کمر به نابودی بسته، رفتن تو یعنی همه بریزن رو سرم. میخوام زمینم بزنم میگن نخون دیگه بس، این از دفت ماشینا همه چی مشخصه. منو گوشه یه خیابونا پیدا میکنی، سر و وزدمو میبینی، دلت میسوزه به حالم گریه میکنی. من آغوش مادر نداشتم، گفته بودم بی کس مهرابت، من امانت مادرم بودم. خداحافظ خاتون بی سایه، قسم میخورم واسه این که عذاب نکشی، هر جا بری مهراب نباشه. یه دنیایی واسه بسازم، اون دنیا که به جز رنگ چشات هیچ رنگی نباشه. گفته بودم بهت ناموس پرستم، یه جوری ازت مراقبت کردم که بعد مرگم هرکی یادم بیفته پشت سرم بگه رو دستش نباشه. چرا هرکی به ما که میرسه فقط خیانت میکنه؟ چرا باید تو هر جمعی باشم یکی منو تحقیر بکنه؟ چرا هرچی که سعی میکنم روی این لبا لبخند نمیاد؟ چرا
توی خونواده هیچ کسی منو نمیخواد. چرا باید حتی مادرم هیچ وقت منو درکم نکنه؟ چرا باید همیشه بترسم که یکی منو ترکم نکنه؟ چرا این همه خوشبخت تو دنیا ولی من یادم بدبختم؟ چرا خدا واسه همه وقت داره ولی من تا حرف میزنم تموم میشه وقتم؟ پشتمو